عروسی عجیب و باور نکردنی لطیف عزیزی در کشور امریکا. لطیف عزیزی با کی ازدواج کرده است؟ افشای حقایق و رازهای پشت پرده زندگی لطیف عزیزی. لطیف عزیزی چرا دیگر آهنگ نمیخواند و فیلم‌های جدید امریکایی لطیف عزیزی و مدل شدن وی در امریکا. من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت، پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار هر یک از شما همراهان خوب کانال دنیا اینفو. من مروارید عزیزی هستم. برای حمایت از من علامت سابسکرایب رو فشار دهید تا بیننده ویدیوهای جذاب و دیدنی کانال دنیا اینفو باشید. لطیف عزیزی هنرمند جوان، یکی از چهره‌های شناخته شده و محبوب در میان رسانه‌های کشور بوده است. وی عاشقانه به هنر موسیقیش بعد از اشتراک در برنامه ستاره افغان تلویزیون طلوع پرداخت. برنامه‌های مختلف را در این تلویزیون به پیش می برد و بعد از ختم برنامه ستاره افغان آهنگ‌های مشترک بیشمار سرود که مورد حمایت گسترده افغان‌ها قرار گرفت. لطیف عزیزی سفرهای متعددی به کشورهای آسیایی داشت، اما بعد از تحولات سیاسی در افغانستان وی رخت مهاجرت به کشور امریکا بست. در کشور امریکا لطیف عزیزی نخواست دیگر هنرمند شود و آهنگ بسراید. وی کاملا شکل و شمایل خودش را تغییر داد، چندین عمل جراحی صورت و زیبایی انجام داد. لطیف عزیزی اندامش را هم جراحی کرد و می‌خواهد در سینمای امریکا را پیدا کند و در فیلم‌های امریکایی نقش بازی کند. لطیف عزیزی برنامه‌های هنر موسیقیش را کاملا کنار گذاشت و برای برندهای مختلف در امریکا مدلینگ می‌کند. تازه تصاویر لطیف عزیزی به نشر می‌رسد که وی در کشور امریکا با یک پسر تاجیکی ازدواج کرده است. ما هم پیوند ازدواج لطیف عزیزی را از صمیم قلب تبریک گفته آرزوی خوشبختی و سعادت برای این جوان با استعداد کشور از بارگاه عزت الله عزال تمنا داریم. در انتظار نشر تازه ترین کارهای هنری از این هنرمند خوش صدای کشور خواهیم بود. شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با دوستان و طرفداران لطیف عزیزی به اشتراک بگذارید. برای حمایت هرچی بیشتر از کانال دنیا اینفو علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. تا درودی دیگر تمام شما خوبان را به لای من نان سپرده موفق و کامیاب باشید.